سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. ما برگشتیم با یه ویدیو دیگه، این بار راجع به آمریکا. میخوام براتون بگم که از 10 تا دلیلی که چرا کشور آمریکا کشور مناسبی برای افراد کم درآمد یا دانشجو نیست حرف بزنم. اولین دلیلش بیمه و هزینه‌های درمانه. اگه برای کارآموزی دارید میرید آمریکا، تجربه‌ای که من داشتم این بود که کارآموزی شامل بیمه نمیشد. من برای 3 ماه این تجربه رو داشتم و برای اینکه شامل بیمه نمیشد فقط رفتن تو مطب دکتر، جایی که تقریبا میشه گفت عمومیه و بیمارستان یا محل خصوصی نیست. فقط برای اینکه دکتر رو بتونم ببینم $500 باید میدادم و هزینه درمان در مقایسه با اروپا که کل هزینه دکتر رفتن و یا دارو گرفتن تقریبا رایگان میشه برای یک دانشجو توی فرانسه. خیلی هزینه زیادی بود. $500 فقط دیدن یک دکتر و قرص هم مثلا فقط یک نوع قرص $60 تقریبا همچین هزینه هایی رو داشت. هزینه درمان با توجه به تجربه من توی آمریکا خیلی زیاد بود. پس اگه برای کارآموزی میرید یا دانشجویید و خودتون باید هزینه بیمه رو بپردازید و برای یک شرکتی مثلا شرکت دولتی کار نمی کنید که از لحاظ سلامتی شما رو بیمه کنه، هزینه زیادی باید تقبل کنید. مواد غذاییشون خیلی شیرینه یا خیلی چربی داره. اگه قراره توی کافه‌ای هات چاکلت نوش جان کنید یا کیکی چیزی سفارش بدید یا اصلا قراره که برید توی سوپرمارکت و بر خودتون بیسکویت بخرید، این نکته رو مد نظر داشته باشید که چیزی که میگیرید شاید مطابق سلیقه کسی که توی اروپا خرید کرده یا با سیستم ایران اومده جلو نیست. و همین شیرینیاست که همین چیزای شیرینی کیک بیسکویت هرچی حتی نوشیدنی که دارن باعث دیابت و خیلی مسائل دیگه میشه و فست فوداشون و نوع تغذیه که دارن سالم نیست. پس اگه قراره بیرون غذا بخورید این نکات رو مد نظر قرار بدید که شاید شیرینیش دلتون رو بزنه یا چربیش اذیتتون کنه و باعث بشه که زود سیر بشید و غذای سالمی نمیخورید. و بقیه مواد غذایی در مقایسه با اروپا میوه ها بیمزه ترن، تنوع کمتره، محصولات بدترن، مواد غذایی یا چیزایی که دیگه‌ای که قراره بخرید چیزای خیلی با کیفیتی نیست. من با کسایی خیلی از افرادم حرف زدم، کلا کسی که توی اروپا زندگی کرده باشه یا حتی توی ایران، ببینید میوه های ایران خیلی خوشمزه تر از اروپاست. میوه های اروپا که به نظر کسی که تازه میاد خیلی بدمزه است، خیلی بهتر از میوه هایی که توی آمریکا میتونید پیدا بکنید و این تنها فقط درباره میوه نیست، همه مواد غذایی اینطوریه. پنیری که هست بیمزه است و سایر چیزها یا خیلی بیمزه است یا خیلی شیرینه یا خیلی چربه و از ارزش غذایی تقریبا خوبی برخوردار نیست. هزینه رستوران و کافه یا بقیه جاهایی که میرید، قیمتایی که روی منو میبینید نه تنها توی کافه و رستوران بلکه برای فروشگاه هم میرید یا میخواید لباس بخرید، هر قیمتی که میبینید قیمت قبل از مالیاته و شما باید
هزینه بعد از مالیات رو هم بهش اضافه کنید. یعنی اگه چیزی توی منو نوشته شده 15 یورو توی اروپا، همون 15 یورو رو باید شما بدید. یا اگه نسکافه ای بیرون میخورید میشه 4 یورو یا 5 یورو، همون 4 یا 5 یورو رو باید بدید. ولی توی آمریکا شما باید هزینه هزینه‌ای که توی منو نوشته شده رو پرداخت کنید، یه هزینه مالیات رو هم باید اضافه بر اون پرداخت کنید، هزینه سرویس رو هم باید پرداخت کنید و هزینه تیپ. یعنی کسی که براتون غذا میاره، گارسون یا نوشیدنی میارن، افرادی که کار میکنن اونجا، کارفرما بهشون هیچ پولی نمیده و شما باید بهشون تیپ بدید. در غیر این صورت هیچ پولی دریافت نمیکنن بابت کاری که اونجا انجام دادن. یا بهشون هیچ پولی نمیدن یا خیلی پول کمی از کارفرما میتونن بگیرن، بسته به نوع کارفرماش داره. بر همین کل درآمد اونها از تیپی که شما بهشون میدید درآمد خواهند داشت. پس اگه کسی بهش تیپی ندید، تقریبا هیچ پولی دریافت نکرده بابت کاری که انجام داده و برای شما سرویس یا هر چیزی که آورده یا آماده کردنش اینا، درسته هزینه سرویس رو دریافت میکنن ولی اون هزینه سرویس به اون گارسونه نمیرسه. حالا تیپ چطوره؟ تیپ بسته به رستورانی که میرید فرق داره و بستگی به خودتون داره. اگه فرد خیلی مثلا اومده باشه و مثلا خیلی مواظب بوده باشه که شما چی میخواید و براتون چند بار میان روی میزتون میپرسن که چیزی لازم دارید یا نه و یا باهاتون خیلی خوب برخورد میکنن، خب مسلما تیپ بیشتری باید بدید. تیپ ها از 10% شروع میشه تا دیگه بستگی به خودتون داره. گاهی افراد 100% هم تیپ میدن بسته به وضعیت مالیشون و شرایط مختلف. یعنی اگه غذایی نوشته شده که 15 دلاره، در واقع شما بعد مالیات و سرویس و تیپ تقریبا چیزی حدود 30 دلار 40 دلار برای همون یک پرس غذا پرداخت کردید. اگه دسر و نوشیدنی و اینا هم خریده باشید خب بیشتر میشه. معمولا اون 10% میشه 10% قیمت غذا. یعنی اگه 15 یوروه 10% 15 یورو یعنی 1.5 ببخشید 15 دلار 1.5 $2 شما تیپ میدید. گاهی 10% کل هزینه است، یعنی 15 دلار شده ولی با هزینه مالیات اینا شده مثلا چیزی هولوحش مثلا 20 25 شما 2.5 تیپ میدید. این بستگی به خودتون داره، حداقل 2.5 و شاید مثلا براتون 2.5 دلار چیزی نباشه ولی خب اگه یه عالمه دوست دارید و هر روز باید بیرون باشید و خب 2.5 برای کافه، 2.5 برای مثلا نوشیدنی میخورید، 2.5 بستنی میخواید بخورید، 2.5 برای غذا، همش با هم جمع بشه تقریبا توی روز یکم هزینه رستوران و بیرون رفتنتون بیشتر میشه. اگه درآمدتون خیلی بالا باشه شاید براتون مهم نباشه، یعنی قطعا براتون مهم نیست. چیز دیگه ای که هست و اینم باز بستگی به خود طرف داره که خوشش بیاد یا خوشش نیاد. من معمولا دوست ندارم وقتی غذا میخورم یکی ازم بیاد هی بپرسه که آب میخوای، دستمال میخوای، چیزی میخوای یا نه. معمولا توی آمریکا چون که تیپ دریافت میکنم بابت این، شما وقتی غذا میخورید یا دارید حرف میزنید با طرف مقابلتون احتمال داره
چند بار فقط گارسون بیاد و ازتون سوالای مختلف بکنه، چیزی لازم دارید، همه چی خوبه، آب نمیخواید یا چیزی نمیخواید. اگه این رفتار کلافتون میکنه، این هم یکی از دلایلی میتونه باشه که آمریکا رو دوست نداشته باشید. آب و هوا قطعاً توی نروژ یه چیزی دارن، میگن که آب و هوای بد وجود نداره، اینکه شما چه نوع لباسی بپوشید میتونه اون محیط رو براتون جذاب بکنه. ولی این توی آمریکا بر من وجود نداشت. بارون‌هایی که میاد تقریبا سیله و بهتون توصیه میشه که وقتی بارون میاد بیرون نباشید. حتی احتمال داره بابت یه بارون کوچولو که به نظر شما شاید کوچولو میاد، اداره، مدرسه و همه چی تعطیل بشه، چون برای اونا طوفان محسوب میشه و خیلی ها هم جونشون رو از دست دادن بابت همین بارون. چون که اون تایمی که بارون میاد هواشناسی اعلام میکنه که بارون میاد، اگه بگه علامت خطر زرد رو نشون بده، بارون خیلی زود به طوفان تبدیل میشه. احتمال داره گردبادهای مختلفی حتی باعث نابودی شهر یا روستا بشه و حتی بعضی از افراد میرن زیر درخت وایمیسن که یکم کمتر بهشون بارون بزنه، ولی صاعقه‌ای که به درخت میزنه باعث مرگ خیلیا شده. حتی جلوی کاخ سفید هم 2 تا 3 نفر فکر کنم کشته شدن پارسال به همین دلیل. بر همینه که ادارات و مدارس و دانشگاه‌ها بابت بارون تعطیل میشه. چیز دیگه‌ای که هست، وقتی بهتون علامت خطر میدن و میگن همین الان برید بیرون، همون وقت برید بیرون از اداره، چون احتمال داره که نیم ساعت بعدش که قراره بارون بیاد و ترافیک افتضاحی به وجود میاد که شما نمیتونید به خونه بریسید تا 1 ساعت 2 ساعت بعدش. و حتی پیش اومده که توی ایستگاه مثلا مترو اونقدر بارون بیاد که حتی تا زانوتون توی آب باشه و خیلیا توی باکت لیستشون اینه که از دور طوفان، اون چیزی که گردباد رو ببینن. یعنی براشون جالبه. اگه براتون جالبه که هیچی، اگه نه خب چیز عادیه، یعنی همون چیزایی که توی فیلم دیدید، گردباد میاد خونه ها اینطوری میچرخن، دقیقا همون شکلی میشه، یا بارون میاد سیل میاد توی خیابون دقیقا همون شکلی میشه. و باروناش اینطوری نیست که بگید مثل اروپا نیست که بگید با چتر میرم پیاده روی زیرش خیلی عاشقونه میشه و اینا، از این خبرها نیست. بارون بیاد خیلی بد بارون میاد، واقعا شدیده و چتر نابود میشه ثانیه اول. پس حتما باید زیر یک ساختمونی چیزی وایسید که قطع بشه. گاهن 5 6 ساعت 7 ساعت حتی 1 روز کامل بارونه و شما نباید بیرون باشید. پس همون لحظه که بهتون میگن اخطار زرده و برگردید خونه، برگردید. یه چیز دیگه، هواشناسی توی آمریکا افتضاحه. یعنی گاهی پیش میاد که هواشناسی دقیق نباشه توی فرانسه، ولی توی آمریکا اگه بهتون گفت که بارونیه حتما چتر نبرید، بارون نمیاد، ولی اگه بارونی نباشه قطعا بارون میاد. یعنی چیز کلی نیست. هواشناسی ها تقریبا درست کار نمیکنه، یعنی هواشناسی گوشی من اصلا درست کار نمیکرد. هر روزی بارونی بود قطعا آفتاب بود و هر روزی که قرار بود با آفتاب باشه حتما سیل و طوفان بود. شغل، امنیت شغلی توی آمریکا خیلی بده. اگه حتی توی بانک یا جاهای خیلی
شغلای خیلی عالی هم کار بکنید، احتمال داره که همین الان رئیستون هوس بکنه شما رو بیرون کنه، یه کارتون میذاره روی میزتون و ظهر شما اخراج شدید. یعنی امنیت شغلی واقعا افتضاحه. این در حالیه که مثلا کسی رو بخوان توی فرانسه بیرون بکنن، اگه قراردادش قرارداد دائم باشه، CDI باشه، حداقلش 10 ماه زمان لازمه که طرف رو بیرون کنن. کارآموزی یا قرارداد مثلا 5-6 ماه مد نظر نیست که اگه بخوان همون لحظه بیرونش کنن بیرون میکنن. منظورم قرارداد کلیه، قرارداد CDI، قرارداد دائم اگه با کسی بسته بشه بیرون کردنش خیلی سخته. برای همینه پیدا کردن کار توی اروپا یکم سخت‌تره. ولی این حالت توی آمریکا صادق نیست. اگه بخوان کسی رو بیرون کنن همون لحظه میتونن بیرونش کنن. یعنی توی فیلم هرچی که دیدید دقیقا عین اون اجرا میشه. یه کارتون میذارن روی میزش، بفرمایید تموم شد، ما شما رو نمیخوایم. احتمال داره که اون روز هم خیلی باهاش خوش اخلاق رفتار کرده باشن و حتی دلیل اخراجش رو هم شاید بهش نگن. پس همیشه اون ترس که من شاید فردا اخراج بشم هست. امنیت شغلی خیلی چیز مهمیه، حداقل برای من. حداقل اینکه مطمئن باشی که فردا سر کارت هستی و اینکه آدما هر شب با این ترس بخوابن که فردا کار نداشته باشم حس خوبی نیست. این نکته رو هم اگه قراره به آمریکا مهاجرت کنید مد نظر داشته باشید. وسایل حمل و نقل عمومی معمولا توی اروپا وسایل حمل و نقل عمومی خیلی منظمه. اگه قراره 10 و 21 دقیقه قطاری حرکت کنه، قطعا 10 و 21 دقیقه حرکت کرده و منتظر شما وای نمیسته. پس حتما باید آن تایم باشید توی اروپا. اما توی آمریکا اگه قرار اتوبوس 10 و 20 دقیقه بیاد، شما باید از 10 و 10 دقیقه تا 10 و نیم توی ایستگاه باشید. امکان داره بیاد و امکان داره نیاد. چیز نرمالی نیست. یعنی اینکه ساعت‌هایی که زدن اون دقیقا همون ساعت‌هایی باشه که اون اتوبوس میاد، این چیز وجود نداره. احتمال داره زودتر بیاد یا نه. ساعت‌هایی که گوگل مپ اعلام میکنه برای حمل و نقل عمومی اونم دقیق نیست و کلا کسی نمیدونه که آن تایم میاد یا نمیاد. پس این رو هم مواظب باشید. اگه قراره به جایی برسید، میتینگ دارید یا هر چیزی و ماشین ندارید، حتما خیلی زودتر برید بیرون. چیز دیگه، مردم معمولا ماشین دارن. پس اگه درآمدتون کمتره، دانشجویید و ماشین ندارید، مجبورید از وسایل حمل و نقل عمومی استفاده کنید، یکم خیلی بده. چون که بی خانمان‌ها حق دارن وارد اتوبوس یا بقیه وسایل حمل و نقل عمومی بشن و اونجا میخوابن. پس اگه بوی بدی بیاد توی اتوبوس شما هیچی نمیتونید بگید و هیچ راهی هم نداره. پس اگه یه چیز خیلی شیک پوشیدید و باید با اتوبوس جابجا بشید، خیلی بعدم بوی بدی شاید خواهید داد. این رو مواظب باشید. چیز دیگه، فرهنگی که هست خیلی متفاوته. شاید از فرهنگ اروپا و آمریکا خیلی متفاوته. یکم دیگه راجع به فرهنگ حرف میزنیم. فقط یه چیز دیگه راجع به وسایل حمل و نقل. توی واشنگتن قیمت آبونمان حمل و نقل ثابت نیست. شاید بقیه ایالت‌ها هم همین جوری باشه، ولی معمولا هر ایالت قانون خودش رو داره. اینطوریه که یک مسافتی، مثلا آبونمان 1 ماهه میگیرید، میشه 86 مثلا دلار. شما فکر میکنید که میتونید نامحدود مسافرت کنید با این آبونمان 1 ماهه، ولی اینطوری نیست. شما میتونید تا $2
مسافرت کنید. یعنی اگه مسیرتون بیشتر از $2 باشه باید بیشتر پول بدید. یعنی ما با تفاوت بقیه مسیر رو هم باید پرداخت بکنید. پس تا یک مسیر میتونید از وسایل حمل و نقل عمومی استفاده کنید با توجه به آپارتمان. بعد اون بازم باید پولش رو بدید. فرهنگ مردم توی اروپا همه رو میبینی، مثلا توی قطار یا اتوبوس یا جاهایی که باید منتظر بشن یه کتاب دستشونه. توی آمریکا مردم رو میبینی بدون هندزفری با یک ضبط بزرگ اومدن و دارن آهنگ گوش میدن و انقدر صداش بلنده که شاید شما اذیت بشید و هیچی هم نمیتونید بگید چون هر کسی آزاده. چیزهایی که من دیدم خیلی تفاوت فرهنگی وجود داره. معمولا آمریکایی‌ها خودشونو زرنگ میدونن. بابت چی؟ بابت اینکه یه کوچولو دیگه براتون توضیح میدم. ولی واقعا اینطوری نیست. از لحاظ فرهنگی خیلی تفاوت وجود داره بین آمریکا و اروپا. من خیلی دوست نداشتم چون که شاید من اون لحظه آهنگی دلم نخواد گوش بدم یا دوست داشته باشم کتاب بخونم. اینکه کسی با یه صدای بلند با بلندگوی خیلی بزرگ میاد توی اتوبوس و شما نمیتونید چیزی بگید. در تصور کنید 2-3 نفر این کار رو همزمان انجام بدن چه صدایی ایجاد میشه و کسی که بیشتر سکوت رو دوست داره این شاید مطابق میلش نباشه. کلاهبرداری الان بهتون میگم. همه چی گرونه. چون همه چی گرونه یه سریا فکر میکنن که چرا اون داره و من ندارم، پس برای اینکه من ندارم راهی پیدا کنه که دستش توی جیب اون باشه که داره. برای همین خیلی کلاهبرداری زیاده. تجربه‌ای که من داشتم دوست دارم اسمشون رو هم ببرم. خانوم نیلوفر جمشیدنیا که اگه اسمشون رو هم سرچ کنید با خیلی اسمای مختلف اسمشون میاد. یعنی یک دونه اسم کوچیک، یه دونه اسم و یه دونه فامیل ندارن. نیا، زهرا، نیلو و یا چیزای مختلف دیگه. خیلی افراد کلاهبردار وجود داره. به اینم توجه نمیکنن که خودشون درآمد چقدر دارن. به این فکر میکنن که اوکی شما درآمدتون زیاده یا اصلا درآمد ندارید یا کارآموز هستید یا هر چیزی یا درآمدتون کمه، اصلا مهم نیست. چجوری من یک نقشه بکشم که از این طرف پول بکشم، کلاهبرداری کنم. چیزهای مختلف مثل این رو خیلی میتونید ببینید. پس یا باید زرنگ باشید اونجا یا به این عادت کنید که دست بقیه تو جیب شما باشه. چیزی بود که من خیلی دیدم. تنها بین ایرانی‌ها هم نبود. در ایرانی خوب هم پیدا میشه قطعا. ولی خب بجز ایرانی‌هایی که چند تا ایرانی که من باهاشون برخورد داشتم، ایرانیای خوبم باشون برخورد داشتم، خیلی آدمای خوبی بودن. ولی خب ایرانیای بد هم بودن که قطعا باید مواظب باشید. و چیز دیگه، اگه مشکلی چیزی پیش بیاد بابتش راه حلی به شما داده نمیشه. راه حل هایی به شما داده میشه که بیشتر مشکلتون رو بزرگتر کنه و به اونها سود برسونه. مثلا اگه چیزی پیش میاد که راه حلش خیلی آسونه، اونا نمیان به شما اون راه حل آسون رو بدن. به شما راه حلی رو میدن که بیشترین سود برای مشکلی که بر شما به وجود اومده به اونها برسه. پس خیلی مواظب باشید. اگه آدم ساده‌ای هستید به آمریکا نمیتونه جای مناسبی براتون باشه. کلاهبردار خیلی خیلی زیاده و افرادی هم که کار میکنند افراد باسواد و واردی نیستن. مثلا یک مثال کوچیک برای من پیش اومد. گوشی من شیائومی بود
و گفتن که چین آمریکا با هم توی مشکل هستن، مشکل سیاسی اقتصادی دارن، پس هیچ سیم کارتی به گوشی شما نمیخوره. به جای اینکه سیم کارتی رو که مثلا 17 یورو دلار من بگیرم، پیشنهادشون این بود که بیا یه گوشی بگیر که مثلا گوشی 750 دلاره که همون رو 200 یورو میتونی تو اروپا بگیری و بابت گوشی که میگیری بعد میتونی یه سیم کارت هم برداری که به این گوشی بخوره. یعنی راه حل هایی که به شما میدن اصلا راه حل های منطقی و نرمالی نیست. اینکه بگردید بعد راه حل خودتون پیدا کنید یا چیزی حتما وجود داره، ولی خب مواظب باشید. مالیات 30% درآمد مالیاته و هر جایی هم که میرید، هر چیزی که میخواید بخرید یا هر کاری که باید بکنید مالیاتش رو باید پرداخت کنید. ساده ترین چیز اینجا مثلا کتاب خریدن توی کل اروپا مالیاتش صفره. شما باید بابت خرید کتاب توی آمریکا مالیات بدید. بابت همه چیز باید مالیات پرداخت بشه. خب عادیه، سرمایه‌داریه سیستمشون. پس اگه بودجه‌تون محدوده خیلی اذیت میشید، باید بابت همه چی مالیات پرداخت کنید. آب و نمان اگه نوشته شده شما باید بابت سیم کارتتون مثلا 15 یورو بدید، 15 دلار بدید، دقیقا 15 دلار نمیشه. مثل فرانسه یا بقیه کشورها 10 دلار رو باید بابت سیم کارت پرداخت کنید. 15 دلار بابت آبونمان میشه، بعدش هم مالیات رو هم باید اضافه کنید. چیزی حدود بار اول حدود 27 ارزون ترین سیم کارتی میشه که میتونید بگیرید. خب مزیت این سیم کارت چیه؟ همون 27 یورو شاید بشه بار اول توی اروپا هم، ولی چیزی که با 27 یورو میتونید توی اروپا بگیرید، شما میتونید 200 گیگ اینترنت بگیرید، تماس نامحدود، میتونید اینترنتتون رو شیر کنید. گاهی مثلا اینترنت خونه خرابه، گوشیتون رو با لپتاپتون شیر کنید یا با بقیه دوستاتون، چون 200 گیگ خیلی زیاده، همه میتونن تقریبا ازش استفاده کنن. تماس و زنگ و MMS و همه چی با همون 15 یورو حل میشه. توی آمریکا 3 گیگ اینترنت میشه گرفت با همون 17 دلاره. تماس و پیامک رایگانه روی همون 17، ولی اگه بخواید اینترنتتون رو شیر کنید 2 دلار اضافی باید بدید که همون 3 گیگه. 3 گیگ بر یک نفرم تقریبا اوکی نیست. اگه همون فقط گوگل مپ رو شاید بتونید باز کنید و یه کوچولو دیگه کار داشته باشید، ولی خب 3 گیگ خیلی کمه. خب بیشتر هم میتونید بگیرید، ولی خب بیشتر باید پول بدید، مثلا 50 دلار باید بدید اگه مثلا همون تعرفه‌ای که مد نظرتونه برای اروپا بخواید آمریکا هم داشته باشید، به جای مثلا 15 یورو یا 10 یورو شما باید 50-60 دلار پرداخت بکنید. MMS و پیام صوتی و اینها هم جدا پرداخت میشه، چون سرمایه داری همه چیز هزینه‌اش میاد جدا پرداخت میشه و به قبضتون اضافه میشه. خب یه سری چیزای دیگه مونده که توی اسلایدا نیست، با هم راجبش حرف بزن. اینه که معمولاً افراد با این سیستم بزرگ میشن که همه چی پول خیلی سخت به دست میاد، یعنی با زرنگی باید پول به دست بیارن. برای همین امکان داره که شما خیلی مثلا
اینطوری ذهنشون اینطوریه که من چیکار بکنم که از این کاری که الان دارم میکنم پول به دست بیارم. شاید مثلا ایده برای ما خیلی مثلا بچگانه باشه، یا مثلا این کار رو بر دوستت همینجوری رایگان انجام میدی، ولی اونا اینطوری فکر نمیکنن. مثلا بر من خیلی عجیب بود با اون خونه که رفتم، صاحب خونه به این فکر میکرد که اگه تو داری به من کمک میکنی پس میخوای از من پول بگیری، ولی این چیز توی اروپا اصلا تعریف نشده است. یعنی همه خب مهربونن، بعضی چیزا نرماله، ولی اونا از بچگی اینطوری بزرگ شدن که هر کسی که میخواد یه کاری بکنه برات دوستت نیست، دوستت هم باشه باید ازت پول بگیره. یکم همه خیلی پولکی هستن و اون حسی که مثلا تو میتونی یک دوست داشته باشی که گاهی یه سری چیزا رو باهاش شیر بکنی، تایمت رو یا اینکه وقتت رو یا هر چیزی بخوای باهاش حرف بزنی، چنین چیزی وجود نداره. مثلا چیزی که یا صاحبخونه من مریض بوده از لحاظ عقلی، یا این مشکل رو داشته، مثلا فکر میکرد که مثلا من گلارم آب بدم باید به بابت اون گل آب دادنه ازش پول بگیرم، یا مثلا میخواست لپتاپش رو راهنمایی میخواست که لپتاپ بگیره، انتظار داشت که من بعدم بیام از این پول بگیرم. یا خونه رو جارو بکنم، خب خونه ای که با هم داریم توش زندگی میکنیم، یه سری چیزا نرماله توی اروپا یا مثلا برای دوستت بین ایران، ولی اونجا اصلا اینطوری نیست. و من این مورد رو چند بار دیدم. حتی همکاری که آمریکایی اینجا همکارمه به این فکر میکنه که من اگه دوچرخه سواری بکنم و ازش پول در نیارم پس نباید دوچرخه داشته باشم یا دوچرخه سواری بکنم چون پولی توش نیست. و نمیدونم از دید شما خوبه یا بد اینکه انقدر آدم به فکر راههایی باشه که پول در آوردن حتما توش باشه. بر من اینطوریه که پول در آوردن خوبه، ولی گاهی تو تفریح هم لازم داری، گاهی یک کارایی رو انجام میدی برای اینکه طرف مقابل رو دوست داری و برای دوست داشتن مثلا چیزی از طرف نمیخوای، چون دوستش داری این کار رو انجام میدی و من این چیز رو حس نکردم توی اونجا. بعد یک آرامشی هست وقتی که شما یه سری جاها میرید، یک حس آرامشی بهتون دست میده که چقدر این شهر آرومه، چقدر مردمش آرومن، چقدر همه خوبن. اون حس بهت دست نمیده توی آمریکا. این حس که خیلی همه عصبی‌ان و میخوان یه کاری بکنن که پول در بیارن از مشکلی که برات پیش اومده، یا همش به این فکرن که من چجوری از این پول بکشم، این حس خوبی نیست. چیز دیگه ای که پیش میاد این که خیلی رکن، یعنی اعتماد به نفس خیلی کاذبی دارن و رو در رو هرچی باشه بهت میگن آمریکایی‌ها و براشون مهم نیست که به تو بر بخوره یا دلتو بزنه یا هر چیزی. این هم بود. این رو میشه تو فرانسه هم دید. گاهی مثلا پیش اومده که دارن راجبت حرف میزنن، ولی خب اعتماد به نفسی که آمریکایی‌ها دارن گاهی قابل احترامه. خیلی خودشون رو عالی میبینن حتی اگه چیزی نباشن و این گاهی قابل احترامه. دیگه بستگی به خودتون داره. یه چیز دیگه، خیلی دوست دارن از نرم افزارهای که برای دیت استفاده بکنن و
یکم آدم حس میکنه که همه چی درسته که همه چی ماشینیه ولی دیگه خیلی ماشینیه. درسته خوبیایی هم داره، مثلا خیلی تکنولوژی ها هست، پیشرفت ها هست، موزه ها رایگانه چون مالیات های سنگینی پرداخت میشه، موزه ها هم رایگان میشه. و ولی خب از این ور خب یه عالمه مالیات دادی که یه موزه رایگان باشه برات، از این ور اینا هم هست. یا تکنولوژیای خوبی هست، برترین چیزا اول از اونجا شروع میشه. کشور پولدارهاست واقعا، اگه کسی درآمدش در حد دانشجویی یا کمه شاید برای مسافرت یا تجربه چیزی جالب باشه، اما در کل برای زندگی من خودم یک جایی که احساس آرامشی مردمش بهم بده یا شهره. اصلا گاهی وقتی تو یک جایی قدم میذاری شهر بهت حس آرامشی میده. این مکان به نظرم مناسب تره برای زندگی. هر کسی میتونه نظر خودش رو داشته باشه، اینم تصمیمش با خودتونه. فقط توصیه هایی بود که بتونید بهتر تصمیم بگیرید. باز اگه سوالی چیزی دارید توی کامنتا بنویسید. اگه چیزی به ذهنم بیاد که نگفته باشم حتما توی توضیحات ویدیو اضافه میکنم. مرسی که هستید، مرسی که ما رو دنبال میکنید. براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. هر جایی که باشید موفق باشید. روز خوبی داشته باشید.